سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. امیدوارم هر جا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. با یک ویدیوی دیگه مهمان نگاه های پرمهر و پرارزش شما عزیزان هستم. پوریا هستم و در این چنل مثل همیشه هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، آشنایی با انواع بیماری ها، سبک زندگی سالم و هر آنچه که به سلامت شما عزیزان کمک میکنه در خدمتتون هستیم. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم اگر فعال بکنید از آخرین ویدیوها مطلع میشید و همچنین به دوستان، آشنایان و هر آن کسی که فکر میکنید این موضوعات میتونه براشون مفید باشه یا کاربرد داشته باشه باعث افتخار ماست که معرفی بکنید چنل ما رو. خب موضوع ویدیو امروز در رابطه با یک بیماری شایع جنسی است که خب قطعاً باید راجع بهش اطلاعات داشته باشید. همونجوری که توی ویدیو مربوط به زودانزالی هم گفتم، شاید در کشور ما هنوز این فرهنگ سازی کامل نشده، ولی کن درست ماجرا اینه که حتما باید راجع به همه چی بدونید و پیشگیری بکنید از انواع بیماری هایی که ممکنه بهش مبتلا بشید، چه در حال و چه در آینده. ضمن اینکه ویدیوی مربوط به زودانزالی رو هم حتما در قسمت کارتا براتون میذارم، اگر ندیدید مشاهده بکنید. خب ببینید، زیگیل تناسلی که در انگلیسی با اصطلاح جنیتال واردز ازش نام برده میشه، یکی از رایج ترین بیماری هاییه که امروزه در هم مردان و هم زنان به صورت شایع دیده میشه. در این ویدیو اومدم تا بهترین روش‌های درمانش رو خدمتتون عرض بکنم، ضمن اینکه بیشتر کلاً آشناتون بکنم با این بیماری و حتی با دیدن این ویدیو یک مرحله قبل از درمان یعنی پیشگیری رو خواهید آموخت. خب اول اینکه عامل زیگیل تناسلی یک ویروسی است که نام مخفف اون HPV هستش. زیگیل تناسلی هم در زنان دیده میشه و هم در مردان، اما در زنان عوارض خطرناک تری رو داره. درمان زیگیل تناسلی امکان پذیره، اما ممکنه مجددا عود بکنه و اون ضایعه دوباره در اون محل رشد بکنه، مگر اینکه این بیماری رو به صورت کامل از ریشه درمان بکنید که حالا جلوتر بهش خواهیم رسید. خب خود زیگیل تناسلی اول چیه؟ ببینید، زیگیل تناسلی یک بافت نرم و برجسته‌ایه که بر روی نواحی تناسلی ظاهر میشه. شاید شما زیگیل رو بشناسید، اما چه روش‌های درمان و چه نوع زیگیل تناسلی متفاوته از زیگیلی که بر نواحی دیگر بدن ظاهر میشه. اولا این بیماری همون جوری که از اسمش پیداست از طریق جنسی بیشتر منتقل میشه. عامل این بیماری همونجوری که گفتم نوع خاصی از ویروس HPV یا پاپیلوم انسانی هستش. زیگیل تناسلی ممکنه باعث ایجاد درد، ناراحتی، خارش و یا سوزش بشه در محلی که میزنه. خب ویروس HPV شایع ترین ویروسی است که در روابط جنسی منتقل میشه. مردان و زنانی که روابط جنسی متعدد بیشتری دارند، علاوه خصوص با حالا افراد مختلف، بیشتر در معرض خطر ابتلا به این ویروس هستن. خب حالا گفتیم که ویروس HPV برای زنان خطرناکتره. به چه دلیل؟ به این دلیل که برخی از انواع HPV در زنان میتونه تبدیل به سرطان دهانه رحم یا واجن بشه. حالا آیا زیگیل تناسلی واگیردار هست یا خیر؟ یکی از سوالاتی که به صورت شایع بین همه مطرح میشه اینه که آیا زیگیل تناسلی واگیردار هست یا نه؟ خب در جواب باید گفت قطعا بله، ولی کن در یک سری شرایط خاص که خدمتتون عرض میکنم. ببینید، فقط از طریق تماس مستقیم با فردی که دارای این ویروس ممکنه به شما منتقل بشه. همچنین از طریق رابطه دهانی هم این ویروس میتونه منتقل بشه، هم به خود دهان که خب دیگه اون از نوع زیگیل تناسلی نیست، ولی خب ویروس HPV در هر نقطه ای از بدن میتونه زیگیل ایجاد بکنه.
و هم از طریق دهان ممکنه باعث بشه شما به زگیل تناسلی هم دچار بشید، چون این ویروس میتونه در بدن شما حرکت بکنه و خیلی راحت نواحی تناسلی رو هم درگیر بکنه. اما طبق تحقیقات پزشکی انتقال این ویروس از طریق دستشویی مشترکی که حالا فرد بیمار داره با افراد دیگه قابل انتقال نیست. خب در رابطه با علائم زگیل تناسلی اگر بخوام خدمتتون عرض بکنم، اول باید این نکته رو یادآور بشم که زگیل تناسلی همونجوری که گفتیم از طریق روابط جنسی، دهانی و حتی مقعدی میتونه منتقل بشه. معمولا از زمان انتقال ویروس تا ایجاد زگیل ممکنه چند هفته تا چند ماه حتی طول بکشه. زگیل تناسلی همیشه با چشم مسلح قابل دیدن نیست، به خصوص در خانوم ها. حالا دلیلش هم اینه که میتونه یا خیلی درونی باشه یا خیلی کوچیک باشه اندازه این زگیل ها و شما با چشم تشخیص ندید این زگیل رو. همچنین زائده هایی که از طریق این زگیل ایجاد میشه ممکنه شبیه به گل کلم، صاف و یا حتی کمی زبر هم باشه. حتی میتونه حساس به لمس کردن هم باشه، یعنی در صورت لمس تحریک بشه یا سوزش بسیار زیادی ایجاد بشه روش یا درد بسیار زیادی داشته باشه. و همچنین ممکنه به شکل یه تک زگیل باشه و یا به صورت یک خوشه ای از زگیل ها ایجاد بشه. خب در مردان زگیل تناسلی ممکنه روی خود آلت تناسلی، کیسه بیضه، کشاله ران، داخل و یا اطراف حنجره ایجاد بشه. این در رابطه با آقایون بود. در خانوم ها هم خب در داخل یا اطراف واژن، در مقعد و یا بر روی دهانه رحم و یا حتی خارج از واژن میتونه این عارضه ایجاد بشه. حالا همونجوری که گفتم اگر بخوایم علائمش رو بسنجیم، چون طول میکشه ظاهر شدن زگیل تناسلی از زمانی که شما به این ویروس مبتلا میشید تا زمانی که به شکل زگیل ظاهر بشه، علائمی مثل ترشحات واژن، خارش، خونریزی و یا سوزش میتونه شما رو مشکوک به این بکنه که به این ویروس مبتلا شدید. این علائم حتی قبل از این که زگیل ها ظاهر بشن در شما میتونه به وجود بیاد، اما خب طبیعتا زمانی که زگیل ها ظاهر میشن حادتر هستن این علائم. خب راه‌های انتقال زگیل تناسلی اولین و مهمترینش از طریق رابطه جنسی هستش. اگر یکی از طرفین در رابطه جنسی به این ویروس مبتلا باشند، از طریق تماس با زائده های زگیل تناسلی این ویروس ممکنه منتقل بشه. همچنین از طریق دهان هم همونجوری که گفتم ممکنه منتقل بشه. اما خب یک سری عوامل دیگه‌ای هم وجود داره که شما رو میتونه به این ویروس مبتلا بکنه که به این شرحه که الان خدمتتون عرض میکنم. در موارد نادر ممکنه از طریق لباس زیر این ویروس از فرد مبتلا به فرد سالم منتقل بشه. انجام اپیلاسیون در مراکزی که غیر بهداشتی هستن میتونه یکی دیگر از عواملی باشه که شما رو به این ویروس مبتلا میکنه. همچنین این ویروس شانس بسیار بالایی داره برای انتقال به جنین هنگام زایمان. برای همینه که بهتره قبل از زایمان از نبود این ویروس در خودتون و یا اگر خدای نکرده مبتلا بودید از درمان اون مطمئن بشید. همچنین استفاده از تیغ‌های اصلاح بر روی ناحیه تناسلی که مبتلا هست به زگیل تناسلی اگر در نواحی دیگر بدن استفاده بشه منجر به بروز زگیل در نواحی دیگر بدن میشه. خب اما بریم سراغ درمان‌های زگیل تناسلی. من اول روش‌های درمانش رو خدمتتون معرفی میکنم و بعد راجع به پیشگیریش با هم صحبت خواهیم کرد. اولین درمان که میتونم به جرئت بگم موثرترین درمان هست، درمان زگیل تناسلی به وسیله لیزر هستش. خب این مزیت رو داره که شما وقتی از این درمان استفاده میکنید یک بار برای همیشه
از شر زگیل تناسلی راحت میشید چون از ریشه لیزر میسوزونه در حقیقت عامل زگیل تناسلی رو. این روش برای از بین بردن زگیل‌های تکی و خوشه‌ای، یعنی همه انواع زگیل‌ها در حقیقت موثره. درمان با لیزر این بدی رو داره که میتونه نسبت به دیگر درمان‌ها دارای هزینه کمتری باشه، ولی نتایج قطعی تری داره، ضمن اینکه راحت‌تر هم هست نسبت به درمان‌های دیگه، چون میتونه به صورت سرپا و طی نیم ساعت توسط متخصص انجام بشه و کار تمام میشه در حقیقت. خب این درمان زگیل تناسلی با لیزر بود. اما درمان دیگر زگیل تناسلی کرایوتراپی هستش که همون فریز کردن زائده های زگیل تناسلی هست. به چه صورت؟ ببینید توسط متخصص پوست و جراح یک ماده به نام تریکلورواسیتیک اسید یا TCA بر روی زگیل ها در حقیقت مالیده میشه که باعث پایین اومدن دمای زگیل ها و به نوعی باعث انجماد این زگیل ها میشه و از بین میبره اونها رو. روش دیگر درمان زگیل تناسلی الکتروکوتر یا همون سوزوندن زگیل تناسلیه که خب مخالف کرایوتراپی هستش در حقیقت. این یکی از روش های قدیمیه درمان تمام زائده ها به علاوه زگیل تناسلی است. خب زائده های دیگری مثل خال هم با همین روش قابل از بین رفتن هستش. طی این روش که توسط جراح معمولی هم میتونه انجام بشه، پزشک از طریق عبور جریان الکتریکی از اون زائده‌ای که بهش مبتلا هستی دمای اون رو بالا میبره و در حقیقت اون زائده های گوشتی رو میسوزونه و اگر زگیل شما سفت و یا زبر باشه بهتره به جای این درمان از درمان با لیزر یا کرایوتراپی استفاده بکنید چون قطعاً موثرتر خواهد. و درمان آخر درمان خانگی زگیل تناسلیه. برخلاف تمام چیزهایی که شاید به این بخشش میرسه شیرین تر از همه است، باید خدمتتون عرض بکنم که هرگز از درمانهای خانگی برای زگیل تناسلی نباید استفاده بکنید. شاید براتون جالب باشه اما زگیل تناسلی درمان خانگی موثری نداره. همچنین استفاده از داروهایی که برای زگیل معمولی استفاده میشه هرگز نباید برای زگیل تناسلی استفاده بکنید، چون دوز و شدت قوی بودن داروهای حالا از بین برنده زگیل در نواحی دیگر بدن بیشتر از آن چیزی است که برای درمان زگیل تناسلی شما احتیاجه و در صورتی که به خود درمانی دست بزنید و از این داروها استفاده بکنید میتونید به عارضه های بدتری از خود زگیل تناسلی دچار بشید. بنابراین هرگز از این روش استفاده نباید بکنید. اما میریم سراغ درمان دارویی زگیل تناسلی که یک سری پماد و روش ها داره که خدمتتون عرض میکنم. پزشک ممکنه برای درمان زگیل تناسلی شما یه سری پماد موضعی رو تجویز بکنه که شامل این موارد میشه: پماد آلارا یا کیمود که پزشک ممکنه برای زگیل تناسلی تجویز بکنه. این پماد به صورت موضعی مصرف میشه و برای درمان نوع خفیفی از سرطان پوست یا کارسینوم هم تجویز میشه. نوع دیگر پمادی که تجویز ممکنه بشه پماد پودوفیلاکس هستش که این نوع از پماد برای درمان زگیل تناسلی موضعی یا اون دسته از زگیل هایی که با چشم مسلح قابل دیدن هستن استفاده میشه. حالا چرا؟ به این دلیل که این پماد اسیدی هستش و هرگز نباید برای درمان زگیل های تناسلی که در داخل واژن، داخل مجاری تناسلی، لب و دهان در حقیقت بروز پیدا میکنه استفاده کرد، چون این نواحی حساس هستن و این پماد میتونه به اونها آسیب وارد بکنه. اما روش دیگر شامل اسید سالسیلیک یا TCA که به دلیل ارزان بودن ممکنه خیلی ها به سراغ اون برن و حتی
برخی از پزشکان این روش رو توصیه میکنن. برای زگیل‌های کوچک میتونه کاربرد داشته باشه، ولی به دلیل عوارض زیادی که این نوع از درمان موضعی داره من هرگز پیشنهاد نمیکنم استفاده بکنید. درمانش حدود 6 الی 8 هفته طول خواهد کشید، ولی خب قطعا من و خیلی از پزشکان دیگری که آگاه باشند از عوارض این دارو این روش درمان رو به شما پیشنهاد نخواهند کرد. اما میریم سراغ مؤثرترین راهکار برای جلوگیری از ابتلا به این ویروس که همون پیشگیری هستش. خب یه واکسن وجود داره برای این بیماری خوشبختانه به نام واکسن گارداسیل که میتونه پیشگیری بکنه از ابتلا به ویروس HPV در بدن شما و برای جلوگیری از سرطان دهانه رحم هم این واکسن مؤثره. تزریق این واکسن باید قبل از سن فعالیت جنسی باشه. حالا چرا؟ به این دلیل که خب شما میتونید انتقال بدید این ویروس رو و یا مبتلا بشید. بنابراین قبل از اینکه بخواید فعالیت جنسیتون رو شروع بکنید از این واکسن استفاده بکنید و دیگه از اون زمان در رابطه با خودتون حداقل میتونید خیال راحتی داشته باشید. روش دیگر پیشگیری از این بیماری استفاده از کاندوم هستش. خب کاندوم یکی از روش‌هایی است که برای اینکه پیشگیری بکنه از ابتلا به زگیل تناسلی میتونه تا حدود زیادی مؤثر باشه. و روش سوم که در حقیقت میشه گفت توصیه است تا روش اینه که با فردی رابطه جنسی داشته باشید که از سلامت او مطمئن باشید به نحوی. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و سربلند باشید. مثل همیشه باز هم تکرار میکنم که با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه در هر زمینه‌ای از زیبایی گرفته تا جنسی. پس مراقب اون باشید تا ویدیوی بعدی.